و مادر به دنیا آورده است. بیایید امروز یک روایت بهر مادران گویم و بعد سخن را بهر این جوانان سر کنم. از خداوند پرسیدم چطور من تو را ببینم، دو دست بر زانو زنم و نزدت توبه کنم. گفت مرا دیده نمی توانی. گفتم چرا؟ گفت در روی زمین نزد شخصی را گذاشتم که نصفی من است. گفتم کیستان؟ گفت مادر به حرمت مادری گلروس که نازنین یک دست گوبی. من همین دل داده بود که همین عروس را به همین درجه آورده رسید. من از این جانب دادری عزیزم بابا جان را و اولاد خودم بنیاد جان را، شادروان خواهر شیرینم دل داده را، خواهر عزیزم مولوده بانو را صدقاً شاد باشی ها گویم. پدری عزیز توی عروسی دامادی فرزندانت مبارک باشد. شاه مراد، من این پدره که امروز تو را بر کمال رسانید. بیا امروز دست بر آغوش گیر پدری عزیز را. ای پدر آغوش کشا، سویت به پرواز آمدم. بس نفس تنگ گشته از شهر بر سراغت آمدم. جان پسر نخلی جوانی باعث و بوستان، میوه های شکرین به از تو میدم کلان. سلامت باشد دامادی عزیز، توی مبارک شود، باز مبارک باشد بابا جانی عزیز، بنیاد جان، اولادا، اپی یلدزای، اپی آچه بیبی، خیش خوشاونده، توی مبارک شود برای هر یک شمایان عزیز. و امروز بیایید گلروسی که نازنین ملکی خوبان شریف بانو و هم شاه مراد را تبریک گویم. دادری عزیز، قسمت بود، قسمت ستاره های عشق دشمنان عزیز را در برج عشق به هم برسانید. این اقبال نکو را برای هر دویتان صدقاً شاد باش گفته، آسمان عمرتان را بی‌غبار و باغ دلتان را خوشرنگ بودیدن میخواهم. عاشقان هرچند مشتاق جمال دلبرند، دلبران بر عاشقان از عاشقان عاشق‌ترند. عشق مینازد به حسن و حسن مینازد به عشق. آره این دو معنی عاشق یکدیگرند. توی عروسی دامادی دادر شیرین مبارک باشد. جنی عزیز شریف بانو، آیله برپا کنید که ما اولادا فخر کنیم. زندگی به آرزو شیرین نبود، زندگی را آرزو شیرین نبود. توی مبارک شود، باز مبارک شود، گشته و برگشته باز مبارک شود. شاه مراد به مانند پدرت سربلند نکلام شد و برای بابا جان گفتنیم من طریق زندگی را از پدر آموختم، آدم و آدمگری را از پدر آموختم. آنقدر بالم ز مادر شیری پاکم داده بود، آدم و آدمگری را از پدر آموختم. و افتخاری بابا جان بنیاد جان و مادران. خوشبخت باشید، زندگی برپا کنید که ما اولادا فخر کنیم.